پیشروی یک نواخت و پیهم طالبان به سمت شهر غزنی. پیشروی های پیهم طالبان مسلح به سمت شهر غزنی مردم را سخت نگران ساخته است. پیش از یک هفته است که بخش های زیادی از شهر غزنی در آتش نبرد می سوزد و طالبان مسلح به طور برنامه ریزی شده پیهم و دوامدار به داخل شهر غزنی پیشروی دارند. در 2 روز گذشته نبردهای پراگنده در ساحات باکول در شمال شهر غزنی صورت می گرفت، در حالی که این درگیری ها روز گذشته به ساحه پارک حکیم و پاسگاه امنیتی مقابل آرامگاه صنایعی رسید. پاسگاه شیخ اجل در شمال غرب غزنی، مأموریت سمت ششم در ساحه غیب قلندر، ساحه مغولان در مسیر راه نوآباد و برخی ساحات داخل نوآباد از ساحاتی بودند که روز گذشته شاهد درگیری های مسلحانه و پیشروی های نگران کننده از گروه طالبان مسلح بودند. جنگ در 4 طرف غزنی، نوآباد، شهرک، دیگه طرفای حکیم صنایعی، 4 طرف غزنی محاصره است. دیگه جنگ از مردم از همه خاطر دکان بسته است، وضعیت خراب است. دیگه ما از مجبوری دم نشستیم. از 1 بجه که جنگ شروع شده کم کم جنگ بود. دیگه دکاندارا دکانای خود قفل کردن، رفتن جنگ منگ نشه. وضعیت غزنی خراب است. دیگه طالب نفر کم کم مونده دیگه خلاص. از سوی هم اصابت چند فایر آوان بر ساحه نوآباد در مربوطات حوزه ششم امنیتی پلیس نیز وحشت و نگرانی های زیادی را به میان آورده است. رخدادهایی که بنابر گزارش های تایید نشده تلفات و خسارات از مردم ملکی نیز داشته است. جدا از این گفته می شود که برخی از کوچه ها و جاده های فرعی در ساحات شهرک مهاجرین نوآباد و برخی ساحات نوآباد از سوی طالبان مسلح ماینگذاری شدند تا مانع تردد و رسیدن نیروهای جنگی افغان به این مناطق شود. با ادامه نبردهای شدید و پیشروی های طالبان مسلح، حسن رضا یوسفی عضو شورای ولایتی غزنی هشدار می‌دهد در صورت حکومت مرکزی توجهی جدی به غزنی نکند، ممکن است مرکزی این شهر به دست طالبان سقوط کند. سوقه‌داری واحد ایجاد شود، لانه‌های دشمن باید سبوتاژ شود. اگر لانه‌های دشمن را سبوتاژ نبکنند، اگر برای دشمن آسیب نرسانند، دشمن را دور نسازند، یقینا که به شهر نزدیک میشه. تلفات سنگین هم برای طالبان مسلح وارد شده. نیروهای امنیتی ما هم تلفات اندکی داره، اما آنچه که تلفات برای دشمن وارد شده نیروهای امنیتی ما تلفات نداره. نگرانی های مردم شدت پیدا کرده، چون طالبان مسلح در خانه های مسکونی جا میگیرند، بالای خانه های مسکونی بالا میشن و از خانه های مسکونی بالای پلیس، اردو و امنیت ملی شلیک میکنه. اگر واقعا تصفیه جدی صورت نبگیره، لانه های دشمن سبوتاژ نشوه، نیروهای امنیتی ما نگرانی های شهروندان غزنی را رفع نبکنن، اگر طالبان مسلح را فرصت بتن، یقینا نزدیک به شهر میشه که بالاخره مسئله بادغیس به غزنی به وجود میآید. سخت مردم غزنی را نگران ساخته. طالبان مسلح بالای 3 ولسوالی غزنی، جاغوری و مالستان و ناور هم زیر تهدیدات بلند امنیتی است. بالای جاغوری اراضگاه آوان پراکنی طالبان مسلح جریان داره. لانه‌های دشمن سبوتاژ. این در حال است که بیشتر شهروندان غزنی روز گذشته و دلیل جنگ‌های پراکنده دکان‌هایشان را بسته کردند. با این همه برید جنرال شیر احمد اندیوال، فرمانده لوای ارتش در غزنی میگوید که وضعیت در این ولایت تحت کنترل است. او د امنیتي ځواکونو په ډېره میړانه سره لکه ملي اردو، ملي پولیس، د کمانډو ځواکونه، ملي امنیت، د ملي امنیت خاص قطاعت په ډېره میړانه د خپل وطن دفاع کړې ده. وضعیت په ترتیب سره تاسو وینئ چې نن ورځ د نوآباد، گنج او نورو قریو چې په دې سیمه کې پراته دي او د ښار هغه اطرافي ساحې دي چې د ولسوالیو سره نښلول کیږي، پر دې د امنیتي کمربند باندې دا نن سهار دښمن حملې ترسره کړې وې چې تاسو وینئ زموږ امنیتي ځواکونه چې د ملي اردو ځواکونه، ملي پولیس، کمانډو او د ملي امنیت خاصو ځواکونو په ډېره میړانه سره دې دښمن ته غاښ ماتونکی جواب ورکړی او د دوی جسدونه دا اوس هم د 3 نفرو څخه تر 5 نفرو په هغه ساحه کې وژل سوي دي او جسدونه پراته دي او د دښمن څخه یوه اندازه مهمات، وسلې او 2 عدد موتورسیکلان هم په لاس راغلي دي. هرگز این کار شدنی نیست و این آرمان و گل خواهد برد. نیروهای امنیتی و دفاعی کشور هر لحظه آماده دفاع از مردم غزنی است و برای شما بهتر معلوم که فعلا عملیات تصفیه‌ای ما
در ساحات اطراف شهر جریان داره و با دشمن ضربات کوبنده را وارد کرده. دشمن در حالت سراسیمه است. طالبان جنگ را در ولایت غزنی وارد ساحات مسکونی نموده و در ساحات نزدیک شهر غزنی جابجا شدند.